یک کسی فال میدید، حافظ رفیقش خود گرفته بود و آرام نشسته بود. هر کس می آمد پیشش میگفت که یک فال ما رو بود، یک فال ما. یک دختری که خوب اینطور جوان بود و بسیار ناز کرد گفت که فال ما رو خودید؟ باز گفت که ولمی حافظ یگان دفعه بیسوری میکنه، ممکن است که بسیار رازای مردم افشا کنه، چون فال که باز میکنی هر چیزی که آمد دیگه. نیش علا شد که حتما ببین شعری که برش آمده بود که تا سر زلف تو در دست نسیم افتاده است. همسایه‌شون نسیم نام داشت. دل سودازده از غصه دونیم افتاده است. زلف مشکین تو در گلشن فردوس هزار، چیست طاووس که در باغ نعیم این طرفشان نگاه افتاده است. همچو گرد این تن خاکی نتواند برخاست از سری کوی تو زان رو که عظیم. بچه دیگه نامش عظیم بود. آن که جز کعبه مقامش نبود از یاد لبت، بر در میکده دیدم که مقیم.